سلام و درود خدمت دوستان عزیز. درس امروز در واقع درس پایانی پکیج آموزشی نرم افزار اتوکد ورژن 2020. بعد از این درس با ویدیوهای کوتاه ترفندها و تریک‌های نرم افزار اتوکد مطالب به احتمال جامونده و یا تکمیلی رو برای اتوکد در نظر گرفتم تا نرم افزار اتوکد رو برای همیشه و به طور کامل و جامع یاد بگیرید. در درس امروز شما با تمام مشکلات موجود با فونت فارسی آشنا میشید. مشکلات رو برطرف میکنیم. به هم ریختگی فونت فارسی در فایل هایی که دریافت میکنید برای چاپ فایل هایی که با فونت فارسی کار شده مشکلاتی وجود داره، ارورهایی وجود داره، به هم ریختگی ها ایجاد میشه که تو این ویدیو یاد میگیرید چطور اونها رو برطرف کنید. یاد میگیرید که چطور بدون استفاده از هیچ نرم افزاری به راحتی فایل ها رو به پرینت برسونید یا به PDF تبدیل کنید. همچنین نرم افزارهای کمکی خدمتتون معرفی میکنم تا در مواقع خاص بتونید از اونها استفاده کنید. برای معرفی فایل های فونت به نرم افزار اتوکد هم لازم به کپی پیست کردن در آدرس خود نرم افزار هست که با اون هم آشنا میشین و به این ترتیب شما یاد میگیرید که دیگه نیاز به لود کردن فونت کاتب که در ورژن های قدیمی انجام میشد نیست و به راحتی میتونید در صفحه کارتون با فونت فارسی کار کنید و بدون مشکل اون رو به چاپ برسونید یا به PDF تبدیل کنید. من مهدی دخیلی هستم از کانال میرکد آکادمی در یوتیوب با آموزش جامع و رایگان نرم افزار اتوکد ورژن 2020. با من همراه باشید. حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی بنده رو از دست ندید. برای چاپ فایل های DWG یا فایل های اتوکد یکی از بهترین راه اینه که شما فایلاتون رو به PDF تبدیل کنید. ارسال فایل ها به صورت PDF یا DWF و DWFX که کمی جلوتر تفاوتش رو خدمتتون میگم کمک میکنه تا فایل ها با ویژگی های متفاوت با کیفیت مناسب و عالی حتی به پرینت برسه و شما تمام تغییراتی که در سایز قلم هاتون، رنگ هاتون، خط هاتون و سایر موارد تنظیماتی که در پلات استایل انجام دادید رو میتونید به وضوح ببینید، مشکلاتش رو بررسی کنید و بعد به پرینت برسونید. همونطور که در پکیج کامل توضیح دادم خدمتتون در درس مربوط به پلات استایل و درس های مشابه با زدن کنترل پی وارد بخش مربوط به پلات میشید. در پکیج دونه به دونه این موارد و آپشن ها و ستینگ ها رو تک به تک با جزئیات کامل و مثال های مختلف خدمتتون توضیح دادم. میتونید ویدیوی مربوط به پلات استایل رو ببینید از وبسایت. اولین موردی که برای مثال براتون توضیح میدم که میتونید ازش به عنوان پرینت یا تبدیل به PDF استفاده کنید بدون اینکه در فونت های فارسیتون به مشکلی بر بخورید. از بخش دیوایس ها میتونید گزینه Microsoft Print to PDF رو انتخاب کنید از این لیستی که اینجا وجود داره و موارد تنظیمات رو دیگه توضیح نمیدم چون خیلی مفصل قبلا توضیح دادیم و پرینتتون رو به این شکل انجام بدید و همطور که میبینید برای مثال با عدد 1 برای مثال ذخیره میکنم و میبینیم که فونت فارسی بدون هیچ مشکلی برامون به PDF تبدیل شد و قابلیت چاپ به بالاترین کیفیت رو داره. فونت های فارسی این که اینجا براتون در نظر گرفتم انواع مختلفی از اسامی مختلف فونت های فارسیه که مشخص کنم که دیوایس هایی که براتون معرفی میکنم با اکثر فونت های فارسی هیچ مشکلی نداره. مجدد به بخش مربوط به پرینت میرم و این توضیح رو اضافه میکنم که مایکروسافت پرینت تو PDF تنها ایرادی که میشه ازش گرفت اینه که در بخش سایز کاغذها تا سایز A3 بیشتر نداره و دوستانی که تا سایز A3
فعالیت میکنن. بهترین گزینه براشون مایکروسافت پرینت تو PDF نیاز به نصب نداره و اکثر سیستم ها فعاله و میتونید ازش استفاده کنید. پس تنها ایرادی که این دیوایس داره برای پرینت یا تبدیل به PDF دامنه محدود سایز کاغذ هاش. مورد بعدی که خدمتون توضیح میدم نرم افزار نایترو PDF هستش که این نرم افزار رو باید دانلود و نصب کنید. ورژن های جدید این نرم افزار مشابه ریدرهای PDF دیگه در ورژن های جدید با فونت فارسی مشکل دارن و این قابلیت خوندن فونت فارسی رو به صورت کامل ندارن. در بخشی از فونت ها مشکلی ندارن اما اکثرا به ارور برمیخورید باشون و به مشکل میخورید. اما ورژن ریدر 5 رو اگر دانلود کنید در ورژن های قدیمی تر نایترو PDF کریتور هست، مشکلی با فونت فارسی نداره. تقریبا 80 تا 90% فونت های فارسی رو به راحتی به پرینت میرسونه. دامنه وسیع از سایز کاغذ داره، همطور که میبینید در انواع مختلف و سایزهای مختلف میتونید سایز کاغذتون رو انتخاب کنید و فایل مربوطتون رو به پرینت و یا به PDF تبدیل کنید. در ادامه من اون رو پلات میزنم تا برای مثال 2 رو میزنم تا ببینیم که نایترو برامون این رو بدون مشکل به راحتی فونت های فارسی رو برامون تبدیل میکنه و همطور که میبینید تمام فونت ها به صورت کامل به راحتی تبدیل شد به PDF و میشه ازش به عنوان پرینت ایدئال استفاده کرد. موردی که من در مورد مایکروسافت پرینت تو PDF باید میگفتم که مجدد برمیگردم بهش، شما وارد بخش پراپرتیز بشید و در گزینه مربوط به گرافیک ترو تایپ تکست رو، نکته رو اینجا باید بگم که بهش توجه کنید. من در مورد ترو تایپ تکست ها و تفاوتش با SHX ها در پکیج مفصل صحبت کردم. انواع فونت در بخش های مختلف راجبش صحبت شد. اما اینجا خدمتتون توضیح رو اضافه میکنم که در ویندوز 10 یا ویندوز 10 و اتوکد 2020 مشکلی با تغییر این موارد نداره و به راحتی فونت های فارسی رو بدون مشکل انجام میده. اما لازمه که شما به این بخش سر بزنید. اگر با مواردی که من توضیح دادم برای مثال مایکروسافت پرینت تو PDF رو انتخاب کردید یا موارد و دیوایس های دیگه و باز به مشکل برخوردید، 1% اگه مشکل برخوردید به اینجا سر بزنید و این موارد رو جابجا کنید. در 90% موارد رو تایپ از تکست بهترین گزینه است برای انتخاب و به راحتی فایلاتون رو به فایل ها با فونت فارسی رو به پرینت میتونه براتون تبدیل کنه به راحتی و بدون مشکل. با جابجا کردن این مورد بنابراین میتونید مدیریت کنید و بهترین گزینه رو برای پرینت انتخاب کنید. مورد بعدی که براتون میتونم مثال بزنم DWG F6E پلات هستش که این گزینه یا این دیوایس به شما فایل PDF تحویل نمیده یا به عبارتی فایل هاتون رو به PDF تبدیل نمیکنه. فایل ها رو به DWF و DWFX به عبارتی تبدیل میکنه. من با یه مثال خدمتتون دادم. طیف بسیار وسیع علاوه بر این که از انواع آیزو میتونید اینجا استفاده کنید، میتونید از موارد سایزهای مختلف کاغذ هم استفاده کنید. دامنه بسیار گسترده‌ای داره و هیچ مشکلی با فونت فارسی نداره. من این رو همون درایو مربوطه ذخیره میکنم و برای اجرای اون ببینید نیازه که شما نرم افزاری با نام اتودسک دیزاین ریویو رو سیستمتون نصب کرده باشید. نرم افزاری مشابه ریدرهای PDF هست که من تو پکیج به صورت مفصل راجع به این درس صحبت کردم. میتونید ویدیو مربوط به درس مارکاپ رو ببینید. این نرم افزار از شرکت اتودسک به صورت رایگان در وبسایتش وجود داره، میتونید دانلود کنید. برای رد و بدل کردن کامنت ها یکی از بهترین گزینه‌ها. دوستانی هم که با این نرم افزار در حال حاضر در حال کار کردن هستن، پیشنهاد میکنم ویدیو مربوط به مارکاپ رو ببینن تا نحوه رد و بدل کردن و مدیریت کامنت ها
و لینک بودنش رو نرم افزار اتوکد رو به بهترین شکل یاد بگیرن. نرم افزار برای کامنت ها بسیار عالیه. بنابراین شما نوع دیگه‌ای که میتونید به پرینت برسونید در صورت نصب نرم افزار اتودسک دیزاین ریویو هم شما میتونید نرم افزار بسیار سبکی میتونید نصب کنید و ازش به عنوان پرینت استفاده کنید. علاوه بر این یاد گرفتید که چطور DWG رو به DWF تبدیل کنید. مورد بسیار ایدالیه. اما موردی که نیاز به نصب هیچ نرم افزاری نداره و به عنوان مورد آخر خدمتون توضیح میدم، دیفالت ویندوز سیستم پرینتر هستش که علاوه بر این که سایز کاغذهای مختلف و متعددی داره برای چاپ و برای انتخاب، شما میتونید به راحتی فونت‌های فارسیتون رو به PDF تبدیل کنید و در ادامه به چاپ و بنابراین مشکلی باش نداره. قابلیت‌های خوب این، از بهترین قابلیت‌های این دیوایس اینه که شما نیاز به نصب هیچ نرم افزاری ندارید. به محض نصب نرم افزار اتوکد برای سیستمتون میتونید از این گزینه استفاده کنید و به چاپ برسونید. در مورد تکرار میکنم بحث پراپرتیز هم تو این مورد هم گزینه ترو تایپ رو حتما بررسی کنید در صورت نیاز. بنابراین شما به چند روش مختلف با نرم افزار نایترو یا اتودسک دیزاین ریویو و 2 تا از دیوایس های دیگه که نیاز به نصب ندارن یاد گرفتید که چطور فایل هاتون رو به PDF و در ادامه به پرینت به راحتی تبدیل کنید. مورد بعدی که اینجا خدمتون توضیح میدم، تایپ فونت فارسی بدون نیاز به کاتب. در ورژن های جدید شما با کلیک کردن و تغییر کیبوردتون به فارسی و دستور MTeX یا سینگل تکست رو اگر ایجاد کنید به راحتی میتونید فونت فارسی رو تایپ کنید و به چاپ برسونید. انواع مختلف فونت ها رو هم من در وبسایت makadacademy.com طیف وسیع از هزاران فونت مختلف که شما رو بی‌نیاز میکنه از فونت فارسی براتون گذاشتم. مناسب ویندوز، مناسب تمام نرم افزارها میتونید دانلود کنید رایگان و از این مجموعه بی‌نظیر استفاده کنید. خدمتون توضیح بدم که بنابراین برای تایپ فونت فارسی به همین سادگی که فونت های انگلیسی تایپ میشه، فقط کیبوردتون لازمه که به فارسی تغییر کنه کیبورد ویندوزتون و به راحتی اون رو تایپ کنید. در مورد دوستانی که بر ورژن های قدیمی نیاز دارن که فونت کاتب رو لود کنن، میتونن به بخش مربوط به آدرس مربوط به فولدر فونت هاتون برید، چه فونت هایی که در درایوتون وجود داره و یا فونت هایی که در دانلود میکنید و در بخش دیگه از درایوتون قرار داره یا در آدرس خود نرم افزار اتوکد، فونت کاتب رو انتخاب کنید، دکمه لود رو بزنید و کاتب رو تایپ کنید که در پکیج به طور کامل خدمتتون توضیح دادم. و مورد بعدی که باید خدمت توضیح بدم، فونت ها رو بعد از دانلود به چه شکل به نرم افزار اتوکد معرفی کنید. آیکون مربوط به اتوکد رو که روی دسکتاپتون برای مثال قرار داره، بعد از نصب کلیک راست کنید روش و Open File Location رو بزنید تا وارد بخش مربوط به فولدر مربوط به نصب اتوکد بشید. گزینه فونت رو، فولدر فونت رو انتخاب کنید. همونطور که میبینید تعدادی فونت اینجا ممکن تعداد کمتری برای شما وجود داشته باشه. بعد از اینکه فولدر مربوط به فونت رو از وبسایت دانلود کردید، فونت های مربوط به اتوکد که دسته‌بندی شده رو باز کردید، تمام فایل های موجود در فولدر رو کنترل آ رو بزنید روی کیبوردتون، بعد کنترل سی کپی کنید، بیایید تو این بخش کنترل وی یا پیست کنید و همه رو قرار بدید. اگر لازمه موارد قبلی رو ریپلیس کنید که جایگزین بشه، میتونید اختیاری انجام بدید، یا موارد قبلی بمونه فقط موارد جدید اضافه بشه و شما با تمام فونت هایی که
هزاران فونتی که در این مجموعه قرار داره و صدها فونت مربوط به اتوکد، بی نیاز میشید در باز کردن فایل های که به دستتون میرسه بدون مشکل تمام فایل ها رو باز میکنید. لازمه که اینجا خدمتتون توضیح بدم اگر فایلی به دستتون رسید که بعد از باز کردن با به هم ریختگی فونت های فارسی مواجه شدین، لطفاً اون فایل رو ببندید بدون ذخیره کردن. اول فونت های فارسی که براتون در وبسایت گذاشتم رو دانلود کنید. پسورد تمام فایل های موجود در سایت mehkadacademy.com، فقط mehkadacademy.com بدون www با حروف کوچیک میتونید فایل ها رو از حالت فشرده خارج کنید و همینطور که عرض کردم در درایو مربوطه کپی کنید. بعد از اون میتونید فایل رو مجدد باز کنید اجرا بشه. اگر باز هم به این شکل باز نشد، بیاین در این بخش اپلیکیشن منیو و دراینگ یوتیلیتی ریکاوری رو بزنید و با انتخاب گزینه ریکاوری برید به آدرس فایل مربوطه و از این طریق و فایلتون رو باز کنید. به این شکل اتوکد براتون ریکاوری میکنه و اجرا میکنه. لازمه که توضیح بدم در ورژن های جدید دیگه نیازی خیلی به ریکاوری نیست و خود نرم افزار به صورت هوشمند این کار براتون انجام میده. اکثر مواقع هیچ مشکلی پیش نمیاد و صرفاً به خاطر نبودن اون فونت مورد نظری که به دستتون رسیده در لیست فونت های شما باعث این مشکل میشه. با کپی کردن اون میتونید این مشکل رو برطرف کنید. امیدوارم درس امروز براتون مفید باشه و مشکلات چاپ و تایپ فونت فارسی براتون به صورت کامل حل شده باشه. ممنون که با من همراه بودید. شب و روزتون بخیر و بدرود.